بیشتر پادشاهان دنیای باستان یک قانون نانوشته داشتند. فتح کن، بسوزان، غارت کن و سر ببر. تاریخ پر است از فاتحانی که بعد از پیروزی جوی خون راه میانداختند. اما 25 قرن پیش در میان این همه تاریکی مردی ظهور کرد که مسیر تاریخ را تغییر داد. او بزرگترین امپراتوری جهان تا آن زمان را ساخت. اما وقتی وارد بابل شد، به جای آتش زدن معابد، به مذهب شکست خوردگان احترام گذاشت، برده ها را آزاد کرد و به آزادی انسانها رسمیت داد. آیا این رفتار کوروش بزرگ فقط یک سیاست هوشمندانه بود یا ریشه در چیزی عمیق‌تر داشت؟ امروز در کانال رمز و روان می‌خواهیم با عینک دکتر کارل یونگ به اعماق ناخودآگاه ذهن کوروش بزرگ سفر کنیم و کدهای روانی پادشاهی را رمزگشایی کنیم که سایه قدرت را شکست داد. برای اینکه بفهمیم در ذهن کوروش چه می‌گذشته، باید ابتدا به تاریک‌ترین نقطه تاریخ باستان نگاه کنیم: امپراتوری آشور و بابل. در آن دوران، پادشاهان بر اساس کهن‌الگوی پادشاه خودکامه حکومت می‌کردند. آنها باور داشتند برای اثبات قدرت باید خون بریزند. آشوربانیپال، پادشاه معروف آشور، در کتیبه‌هایش با افتخار می‌نویسد: شهرها را ویران کردم، بر خاک آنها نمک پاشیدم و اسیران را زنده زنده پوست کندم. این دقیقاً همان چیزی است که کارل یونگ به آن فرافکنی سایه می‌گوید. یعنی پادشاهان تاریکی، ترس و خشم درونی خود را بر سر توده ها خالی می کردند تا احساس امنیت کنند. اما وقتی کوروش در سال 539 پیش از میلاد پشت دروازه های بابل ایستاد، همه منتظر یک حمام خون دیگر بودند. شهر در وحشت بود. اما کوروش کاری کرد که ساختار روانی دنیای باستان را در هم شکست. او بدون جنگ و خونریزی وارد شهر شد. این اولین نشانه از بیدار شدن وجه مثبت کهن‌الگوی پادشاه در تاریخ است. مردی که نیازی به پوست کندن دشمنانش نداشت تا ثابت کند قدرتمند است. کارل یونگ معتقد بود در ناخودآگاه جمعی همه انسانها تصاویری باستانی به نام کهن‌الگو یا آرکتایپ وجود دارد. یکی از قوی‌ترین آنها کهن‌الگوی پادشاه است. یونگ میگوید کهن‌الگوی پادشاه دو وجه دارد: وجه تاریک یا همان سایه که تبدیل به پادشاه ظالمی می شود که از ترس از دست دادن کنترل همه چیز را نابود می کند، و وجه روشن یا بالغ که مظهر نظم، امنیت و دلسوزی پدرانه برای جامعه است. پادشاه خردمند از شکوفایی دیگران خوشحال می شود. وقتی منشور کوروش را می‌خوانیم، رد پای این پادشاه خردمند یونگی کاملاً آشکار است. او تشنه تایید، انتقام یا ویرانی نبود. او توانسته بود سایه تاریک قدرت را در درون خودش کنترل کند. اما این تعادل روانی از کجا آمد؟ طبق بررسی‌های روانشناسی یونگ، کودکی و اسطوره‌های دورانی که فرد در آن رشد می‌کند، ساختار روانی او را شکل می‌دهند. گزنفون در کتاب کوروشنامه می نویسد که کوروش از کودکی در پارس سیستمی از عدالت را آموخت که در آن پادشاه هم ردیف با قانون بود، نه فراتر از آن. از سوی دیگر، داستان‌های اسطوره‌ای درباره تولد او شباهت عجیبی به سفر قهرمان در تئوری‌های یونگ دارد. او در نوزادی طرد می شود، در سختی بزرگ می شود و در نهایت برای نجات جامعه باز می گردد. این سفر روان او را صیقل داد و به او یاد داد که قدرت واقعی در خدمت به مردم است. وقتی او به یهودیان اسیر در بابل اجازه داد به اورشلیم بازگردند و هزینه بازسازی معبدشان را پرداخت، در واقع داشت نقش پدر ناخودآگاه جمعی را بازی می کرد. پدری که به جای نابود کردن فرزندانش به آنها امنیت می دهد. اما راز واقعی کوروش بزرگ در یک پارچگی روانش بود. او در کنار پادشاه خردمند، کهن‌الگوی جنگجو را هم در بالاترین سطح داشت. جنگجوی درون کوروش مظهر دیسیپلین، شجاعت و استراتژی‌های نابغه نظامی بود. اما نکته طلایی اینجاست: در ذهن کوروش جنگجو مستقل عمل نمی‌کرد، بلکه این قدرت بیرحم کاملاً در خدمت اهداف پادشاه خردمند برای برقراری صلح بود.
این همان چیزی است که یونگ به آن کمال روانی و فرایند تفرد می‌گوید. تعادلی بی‌نظیر که نماد آن یعنی فروهر، مظهر پرواز روح و پیروزی بخش معنوی ذهن بر غرایز تاریک است. کوروش بزرگ با رسیدن به این تعادل درونی، جهان بیرونش را مانند جهان درونش بازسازی کرد، پر از صلح و احترام. کوروش بزرگ ثابت کرد که بزرگترین فتح یک انسان فتح سرزمین‌های دیگر نیست، بلکه فتح درون و کنترل سایه‌های تاریک ذهن است. شاید به همین دلیل است که بعد از 25 قرن نام او هنوز زنده است. ما در کانال رمز و روان قرار است به همین شکل رازهای تاریخ را کالبد شکافی کنیم. اگر به این سفر در اعماق تاریخ و روان انسان علاقه دارید، همین حالا این ویدیو را لایک کنید و کانال ما را سابسکرایب کنید. در کامنت ها برای ما بنویسید به نظر شما در ذهن کدام شخصیت تاریخی دیگر سایه ها و کهن‌الگوها در حال جنگ بودند. تا رمزگشایی بعدی، بدرود.